ها، از زمین و از سما، از اون جاهای دور دور، روزای پرشراشور. این که میگم قصه نیست، ساخته فکر من نیست، رویدادیست حقیقی، نوشته چند نبی. درسته که نوشته است ولی هر روزه زنده است. اسمش کتاب مقدس، موضوعش خدای اقدس. دورا به ما نشون میده، انتخابش دستمونه. راه اول نجاته، رازش توی کلامه. خودت گفته بودی 10 دقیقه دیگه میذاری منم بازی کنم. الان نیم ساعت شده. حالا من یه چیزی گفتم خب وقتی گفتی قول دادی باید عملش کنی دیگه. برای چی باید عمل کنم؟ PSP مال منه، اگه من میخوام به تو میدم. میبینی خاله جون، خودش گفته الان داره میزنه زیر حرفش. مارتین جان، سامی راست میگه دیگه. وقتی که قول میدی باید پاش وایسی و بهش عمل بکنی. برای چی باید عمل کنم؟ من نمیخوام به کسی PS ویتامو بهش بدم. پس چرا بهم گفته بودی بهت میدم؟ الان میگم نمیدم. قبلش حالا یه چیزی گفتم. ببین پسرم، برای این میگم که باید به قول و وعده هایی که میدید عمل بکنید، چون خدا اینو بهمون میگه. خدا هم همیشه به قول و وعده هایی که داده عمل کرده و زیر هیچ کدومشون نزده. تمام کسایی که از خدا و کلام خدا پیروی میکنن اینو میدونن، یا قول نمیدن یا اگرم که قول میدن پای قولشون میمونن و زیرش نمیزنن. داستانهای زیادی توی کتاب مقدس هست که اینا رو بهمون یاد میده. مثلا کدوم داستان کتاب مقدس؟ بچه‌ها شما هم دوست دارین یه قصه از وعده های خداوند رو بشنوید؟ بله. پس بشینید کنارم، براتون یه قصه دارم. قصه وعده خدا بدون هیچ چون و چرا. قصه یک شهر بزرگ مردمشو به اونجا برد. بچه‌ها خدا به مردم بنی اسرائیل قول داد تا اونها رو از مصر که خیلی مورد آزار و اذیت بودن به سرزمین کنعان ببره که اونجا بشه خونه اونا و دیگه از آزار و اذیت هم دور باشن. بعد از اینکه 40 سال در بیابان سرگردان بودن، خداوند یه شخصی رو انتخاب کرد به نام یوشع که رهبر اون قوم بشه. خاله جون، قوم یعنی چی؟ قوم همه اون مردمی که در کنار هم زندگی میکردن و یوشع شده بود رهبر اونا. خاله جون 40 سال تو بیابون سرگردون بودن، خسته نشدن؟ چرا خاله جون؟ خسته شدن ولی تحمل کردن، چون که به خدا اعتماد داشتن و میدونستن که خدا به وعده هاش عمل میکنه. برای همین طوری به راهشون ادامه دادن تا رسیدن نزدیک شهر اریحا که یک شهر خیلی بزرگی بود با دیوارای بلند و محکم که نمیتونستن از اون دیوارا برن داخل شهر بشن. خب چرا در نزدن تا برن تو؟ برای اینکه پادشاه اون شهر دوست نداشتش که قوم بنی اسرائیل وارد اون شهر بشه. برای همین یوشع فکری کردش که 2 نفر رو مخفیانه بفرسته داخل شهر تا موقعیت رو بررسی بکنه، ببینه که چطوری میتونن وارد اون شهر بشن. بچه‌ها، افراد پادشاه این قضیه رو فهمیدن و رفتن که اونو 2 نفر رو دستگیر بکنن.
ای وای گرفتنشون. نه خاله جون، نگرفتنشون. یه خانومی به نام راهاب اون 2 نفر رو تو خونه خودش مخفی کرد تا افراد پادشاه نتونن اونا رو پیدا بکنن. بعد وقتی که شب شد یه طناب بهشون داد که بتونن از دیوار شهر بیان پایین و برگردن پیش یوشع. ولی بچه‌ها قبل از این که برن، خب میدونید به راهاب چه قولی دادن؟ چه قولی؟ به اون قول دادن که وقتی که وارد شهر شدن و پادشاه رو شکست دادن به بقیه قوم بگن که راهاب و خانواده‌اش به اونا کمک کردن که مراقب و مواظب اون و خانواده‌اش باشن که هیچ آسیبی به اونا نرسه. و بعد برگشتن پیش یوشع و همه گزارش‌ها رو به یوشع دادن. یوشع رفتش و نشست و شروع کرد به دعا کردن و با خدا صحبت کردن و خدا بهش قول داد که شهر عریها رو به اونها میده، ولی اینکه هر چی که خدا به اونا میگه باید اونا انجام بدن و یوشع هم قبول کرد. یوشع مطمئن بود که خدا اونو پیروز میکنه؟ خدای خوب و دانا یه قولی داد به آنها، دیوار رو اون خراب کرد، به وعده اش عمل کرد. خدا چجوری دیوار رو خراب کرد؟ خدا به یوشع گفت برای 6 روز باید هر روز 1 دور این دیوار بچرخن و کاهنا باید جلوی قوم شیپور بزنن و بقیه ساکت باشن و هیچی نگن. کاهنا یعنی چی؟ کاهنا کسایی هستن که خدا رو خدمت میکنن. همین 6 روز داره شهر بچرخی دیوار خراب میشه؟ خاله جون این همسایه داره باز سر صدا میکنه سگش. قول داده دیگه سر صدا نمیکنه. آره خودش عمل نمیکنه. اشکال نداره بچه‌ها. کجای قصه بودیم؟ آها بچه‌ها یادم افتاد. روز 7 خدا به یوشع گفتش که وقتی که کاهنا شیپور زدن مردم و قوم اسرائیل با صدای بلند فریاد بزنن و یوشع رو به مردم کرد و گفت فریاد بزنید برای خدایی که این شهر رو به ما داده است. مگه با صدای فریاد دیوار خراب میشه؟ نه عزیزم، به خاطر صدای فریاد اونا دیوار خراب نمیشه، به خاطر قدرت خداه که این اتفاق میفته و خدا از اونا خواستش که فقط با صدای بلند اونو فریاد بزنن برای اینکه به اون قولی که داده بود عمل بکنه که اونا بتونن پادشاه شهر عریها رو شکست بدن و وارد اون شهر بشن. پس این که داره دیوار چرخیدن برای این بود که خدا زورش رو نشون بده و دیوار رو خراب کنه. درسته پسرم، اونا به خدا اعتماد کردن چون که میدونستن خدا به قول و وعده خودش عمل میکنه. اگر این کار رو نمی کردن هیچ وقت نمیتونستن بر دشمنشون پیروز بشن و اون شهر رو بتونن از دشمنشون بگیرن. اونا همه رو شکست دادن به غیر از چند نفر. ای گفتی؟ اون خانومه؟ آفرین میراندا، فقط راهاب و خانوادش نجات پیدا کردن که به اون 2 نفری که وارد شهر شده بودن اون شب کمکشون کرد و به اونها قول دادش که ازشون در زمان جنگ مواظبت بکنه و مراقبشون باشه. عجب داستان هیجان انگیزی بود. من خیلی خوشم اومد. حالا که خوشت اومد کاش که یه چیزی ازش یاد بگیری. بچه‌ها تمام داستان‌هایی که توی کتاب مقدس اومده همه اتفاق افتاده و ما باید از این داستان‌ها درس بگیریم و توی زندگیمون از اونها استفاده بکنیم. این داستان‌ها فقط برای خوندن و سرگرم کردن ما نیستش، بلکه باید از اونها یاد بگیریم. منم امروز براتون داستان شهر عریها رو تعریف کردم که حالا میخوام ببینم که از شنیدن این داستان چه چیزایی شما یاد گرفتید. من یاد گرفتم که هر قولی میدیم باید بهش عمل کنیم. آفرین پسر گلم که خودت به این نتیجه رسیدی. بچه ها همونطوری که دیدین خدا
به قول و وعده هایی که دادش عمل کردش و کسانی هم که خدا رو دوست داشتن به قولی که به راهاب و خانوادش دادن عمل کردن. همونطوری که ما خوشحال میشیم وقتی که خدا به قول و وعده هاش عمل میکنه، خدا هم خوشحال میشه وقتی که خود ما به قول و وعده هامون عمل میکنیم. خب سامی جان، تو بگو ببینم از داستان علیها چی یاد گرفتی؟ من یاد گرفتم که اگه خدا به ما قولی میده ما باید بهش اعتماد کنیم و مطمئن باشیم که خدا قولش رو عمل میکنه. آفرین پسر گلم، خیلی قشنگ گفتی. بچه‌ها، با اینکه برای قوم بنی اسرائیل خیلی عجیب بود که دور دیوار شهر بچرخن و فریاد بزنن تا دیوار خراب بشه، ولی چون به خدا و قدرت خدا اعتماد داشتن، هر چی که خدا به اونها گفت رو انجام دادن و به کمک قدرت خدا پیروز شدن. ولی اگر شک می‌کردن و اعتماد نمی‌کردن، این اتفاق نمی‌افتاد و پیروز نمی‌شدن. خب میراندا جون، تو بگو عزیزم چه چیزی یاد گرفتی امروز؟ من یاد گرفتم که ما باید صبر کنیم تا خدا قولهاش انجام بده. آفرین دختر گلم، درست گفتی. بچه‌ها، خدا به مردمش قول داده بود که اونا رو به سرزمین کنعان که شهر عریها در نزدیکی اون بود ببره. میدونیدم که چقدر طول کشید. 40 سال اونا توی بیابون سرگردون بودن. تازه بعدشم که خدا به یوشع گفتش من عریها رو به شما میدم، 7 روز دیگه طول کشید. ولی از اونجایی که اونا به قول و وعده های خداوند اعتماد داشتن و مطمئن بودن که وعده خداوند انجام میشه، پس ما باید منتظر بمونیم تا وعده های خداوند عملی بشه. مثلا خدا بهمون چه قولی داده که باید منتظر بمونیم؟ خداوند به ما وعده داده که هیچ وقت فرزندای خودشو تنها نمیذاره و همیشه با اونا میمونه و بهشون کمک میکنه. پس هر موقع که مشکلی داشتیم و گرفتاری برامون پیش اومد، باید چیکار کنیم بچه‌ها؟ باید آروم باشیم و به خدا دعا بکنیم تا خدا در زمان مناسب اون مشکل ما رو حل بکنه و به ما آرامش بده. ولی خدا دیگه با ما حرف نمیزنه تا قول بده. حرف خدا کجا هست؟ توی کتاب مقدس حرف میزنیم با خدا، هر روز و هر شب دعا، حرف اونو میشنویم، از کتابش میخونیم. خدا از طریق کتاب مقدس با ما حرف میزنه و ما از طریق دعا کردن با خدا حرف میزنیم. پس میبینید بچه‌ها، هنوزم ما میتونیم با خدا صحبت بکنیم مثل یوشع. خاله جون، خیلی ممنونم برای چیزایی که به مارتی یاد دادی و یاد گرفت که به قولاش باید عمل کنه. پس اون PS رو بده به من تا منم بازی کنم. فقط نیم ساعت خور؟ قول میدم نیم ساعت. نیم ساعت. اوکی. اگه نیم ساعت. مارتین، آفرین پسر گلم. توی نیم ساعت تو بشین اینجا، من به یاد بدم نقاشی بکشی. نقاشی. راست میگه. مارتین بد نیستش، برو بشین نقاشی بکش. لااقل نقاشیدم خوب میشه. برو بکش از دور بچه که نیستم خاله. باشو مارتین دیگه. من بکشم بیایش خوشگله. برو. بیا دیگه. هر روز و هر شب دعا. اشتباه گفتم دیدی؟ میزنی با خدا. چیکار نداره؟ من میگم همینجوری بازی کن. خاله جو قومی یعنی چی؟ قشنگ بازی کن. خیلی تعجب کردم. به بالا سر. عالی بود آب. من داره شاید میگم اونجا.
برا